بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان یا رحیم. مجتبی چون در صبوری ممتحن گردیده است، مجتبی چون در صبوری ممتحن گردیده است، مظهر صبر خدا قلب حسن گردیده است. مرد غیرتمند را صلح است با دشمن گران، زاده حیدر چه مشکل ممتحن گردیده است. روز دوم این انجمن متعلق به امام مجتبی. شاد کنید روح همه شهدا، روح امام، اموات، گذشتگان خودتون، شهدای این خانواده رو شاد کنید به ذکر صلوات بر محمد. و 3 کلمه و انشاءالله سرور عزیزمون حاج آقای موسوی هم ما رو به فیض کامل خواهند رسوند. فیض بردید. خدا به حق امیرالمومنین این نعمت ولایت علی و بچه های علی رو در 2 دنیا از خودمون و بچه هامون نگیره و به حق امیرالمومنین خدا روز به روز آتشمون رو نسبت به علی و فرزندان علی بیشتر کنه. 2-3 کلمه اشعار در مدح امام مجتبی و سلامی خدمت آقا و عزیزان جلسه رو ادامه میدن. هر زمانی که ز داغ حسن آید یادم، هر زمانی که ز داغ حسن آید یادم، خیزد از سینه سوزان ز غمش فریادم، آتش محنت او جان مرا سوخته است، آتش محنت او جان مرا سوخته است، گر نمی کرد سرشک مژگان امدادم امام مجتبی، آتش محنت او جان مرا
سوخته بود گر نمی کرد سرشک مژگان امدادم امام مجتبی. میبرند باغ مرا سوی بیابان بقی رفته ها، میبرند باغ مرا سوی بیابان بقی گر پس از من شوم خاک و دهی بربادم آقا جونم. غم مظلومی او از همه غمهای دیگر بیشتر میزند آتش به دل ناشادم. من گنهکارم و در ماتم او میگریم. فرمود چشمی که برا حسنم گریه کنه کور وارد محشر نمیشه، چشمانی که برا حسنم اشک بریزه وقتی همه چشمان قیامت گریانه اون چهره خندانه. قربونت برم آقا، من گنهکارم و در ماتم او میگریم تا کند فاطمه از نار جهیم آزاده. آه از آن لحظه که فریاد برآورد و بگفت خواهر آتش بیاور که ز پا افتادم آقا جونم. آب نوشیدم و از آتش آن سوخته لب داد بر باد فنا زهر جفا بنیادم. قربونت برم آقا، کی روا بود به من این ستم از همسر شوم، من که با او همه دم داد محبت دادم. آخ از همین جا دهه 40 و زیر خیمه سید و شهدا دلامون رو روانه کنیم مدینه. مجسم کن داری از پله های بقی بالا میری، اومدی صورت دو ما بین نرده های بقی قرار دادی، میگی
میگی السلام علیک یا حسن ابن علی ایها المجتبی یا ابن رسول الله آقا جون آقا ای ماهی دریا برایت گریه کرده پیغمبر و زهرا برایت گریه کرده ای اولین مظلوم عالم بعد بابا در خانه خود خلق قریب از جور اعدا بابا هر مشکلی برام مرد پیش میاد دیگه میرم تو خونه با خانمم در میون میگذارم اما بمیرم برا اون آقایی که تو خونه شب محرم نداره غلام برو زینبمو خبر کن زینب اومد خواهرم برو حسینمو خبر کن ابی عبدالله اومد آبرو دارا گرفتارا مریض دارا جوون داده ها وعده هممون مدینه آقا ابی عبدالله یه نگاه به امام مجتبی کردن دیدن رنگ صورت امام مجتبی عوض شده بنا کرد گریه کردن امام مجتبی چشماشونو باز کردن فرمود حسینم برا من گریه نکن داداش یا زهرا حسینم داداش دیگه روزی از روز تو بدتر وجود نداره یه نگاه به زینب کرد فرمود زینبم یه دونه تش برام آماده کن جگرم میسوزه اما نه یه دو بنده استاد مؤید گفته زیبا گفت امروز جگر منو آتش نزدن ها تا این دل پاره پاره در بر دیدم هر روز شهادت مکرر دیدم سوز جگرم ز پشت در شد آغاز روزی که کتک خوردن مادر دیدم همون روزی که مادرم فاطمه رو بین در و دیوار قرار دادن اون رو جگر منو آتش زدن یا زهرا آقای دستاشون و این طرف و اون طرف تش زینب یه نگاه کرد دید لخته های خون از جگر امام مجتبی کاش اکتفا می‌کردن بدن آقا رو آوردن طرف روزه پیغمبر همینقدر میتونم بهت بگم وقتی ابی عبدالله خواستن بدن آقا امام مجتبی رو دفن کنن نوشتن قریب 40 تیر از بدن و تابوت بیرون آوردن نمیدونم اینجا به زینب سر گذشت وقتی جنازه برادرش امام حسن و تیر بارون کردن یا اون موقعی که عمر سعد دستور داد برید و اسبها را بر بدن حسین بتازانید گفت من
مظلومیم ایاز قبرم بود تیر باران تنم به جرم صبرم بود صلی الله علیک یا مظلوم یا ابا